سلام، خوبی ساری؟ خسته نباش. حالتون خوبه؟ سلام، خسته نباش. نوبخش کجاست؟ دیروز دارم صابخونه اومده که 20 روز دیگه بیشتر این تایری واسه خونه نبفروش ایمان یا کبر اگزام این خونه رو میخواد بفروشه؟ 20 روزه که خونه نبفروش نه پیل دوری زارش کنید برای کار فروشن برای پیل دوری زاره کنید میگه دیگه اینو ازاره نمیدم دیگه؟ این اکرام فروشش که یکی درست انجام بسید و همه تلفن بفروشن اگر اضافه میداشتید که دوری خواه تونه بفروشن دست انجام این ما هنوز این زودی و خوب روی دایده دوری یه رو خواست دوری شدید که چکی نمونه در علی ما یه چیز دوری میکنم نمیدارم این که نمی دیده نمیده پشیده نه یه چیز دارم میده دونه نمیدانه بیا هم بگی خاموشه بفروش خاموشه بفروش میخوام از دوره بسته بگی آدزا پراک نیم را علم داخل کرد خم پیل نه آبرا انجام زایده به ازاره مذکور نجرم نمو کردم مونم سالوز در کلبه نخو بلوچه لحظه زن فعله من کبره کن دایده قیاد تابلوی داشتین دستش و پی دوره بلو بستونی فرم کلبه لحظه بوده بلوچه لحظه زن بوده بکن دو وسط تو بکنه تو داره خاطر مثلا خواست ساز زندگی کنی من رسال گفتم خواستی بله یه بار یه پیامانه همیشه شهر و مرجی اختیار بعد داشته دنوشی ناموسی بشید نیترام رو نبخرم چیزون پتینه ها نیترام بزایم دنوشی گیری پشت ناموسی دیره درد میشینه میلیون هر چه بکنم؟ آدم راستی دیخواه دیگم در فکر نمی خواست بلوچه دفاع خیلی میرم بلوچه اردنه بلوچه اردن زیرنه بلیوچ هم مواردنه چی تا رو ساختمون بسازه من همه محل شاورزی هیچ کنی تا رو ساختمون خب آدم برای میکنه مدارد نه خودو فکر نمای کورو اگر بگید یک کاریتی که دست نیست بیان بلد برای زاره این چی شد دست بیان شد زار برسونه تو دبور برش بودا آقای تکمی های 5 تا و تنها کنه همه برنستا برنستا که نمار داشته من دردونی نام دیده تو خواهد مرد آقا دنو که اما کجا نیم خواستیم دنو شکلی آقاش من دنو بدم تو من دنو سیت نو وقتی زانم بخواستی زندگی کنی سیدنو سیت نو از داده بشه دار هر دار خواستی خواسته ادامه نمیده گفتم سامونه خواهد تو شده فروشن برای ما انا کبره نتزاری دارش نتزاری زاره کنه نتزاری اسمشی ما بره بیا فقیره بگیر خردار میخوام که رو بگیر خیلی بیا بگیر خردار و مثلا میخوام بگیر جایی خواهم فروشی بگیر دار بگیر بزنسی خردار میخوام بگیر داره دورای دوری ایلی پس Ya, oleh sebab boleh jadi Ibrahim itu kafir sini
زن موبیل داشت نداره اون سیده کتاب که داری تایی کتاب تا بخونی خدا کتاب تا بخون خدا یه پیاد که قرار کرد که نمونه در و سر در نولی و سوقه که در تا بخون که در خانومه سی تا همه بده این خانومه نیده اونی بره کوه دا همیشه که بره میداده شد بکنی با یه مایده شاخه بخونید یه خیو یه 20 رویده دبره نستر كم بخير وفاسين باي جيرينيا باي جيرينيا یه پیاچی خاک شو در یا زینب شو که میبینی یه دونه چشید میری پیدا اومدم کشتنو اول ابتداش مثلا میخواهم هم زیر داری زیر بردی آسان آمدی اینام دنون اینام اون فقط زدار درد خیلی منه حبسه کنم یه سال آقای کوبیام نمیدونم فقط ادوار وجه مثلا اون دار درده حبسه کنم هر دادوری تربیه و بگو تبیه و کرد بگو حکم نوباسه سکه کم نوباسه من نمیست تدی روز نمیده شه پیازی دشه تو مرجی دشه یه مرمسته یاری دشه به هیاده یه اونه داداره کخشی سکنه کارجلی چی بود؟ میشه نظر شستی Zongalar zongasını vedi azu sesler kapı dikkatle. He böyle mutlu he böyle mutlu. Vati duvar kutu diyor yani ben. Madem diyor farklı bir şey. Perfect sense. رياضي تعلم سبب السير معرض الأمر شربت سرماخوردگی که بیمار بعد باید مصرف کنند. واحد میلیلیتر آبی که به یک گلدان می‌دهیم بگو کوچکتر است که چقدر 5 مثل شراب شیراز مثل شراب بازیک داشتم Akşamı.
شام؟ بیا. شام بیا. زهرا بیا لباسا شام میره برون بفرم باید بیا بشین بسن بیا ای گلچین از ایش رو گوش ای نه بیا اینجا یاده جمع سوال جو خوشه بیا نمرش کچی بیا بیاری Marco, çare kalmaya kuşağım. بفکر تو شب Wiesz, chyba jest jak nie buszyła. Czekaj. Czasem. Şahmet sarkı. Dışarı kalkamasın. كل ريسيس أدري إنها بتقطع بس مش قادرة إن نيخة بس مش Do drasta. Bana korktu şey. Sorry. Chicken. Soltas. Tá tirando o garrafão do fundo aí? Olha, estou com o som, بکن چی داری؟ نمیستم چی؟ پیا 20 رودا بیشتر که خونه میخوام بکنم. پیا چی؟ درست صابخونه. صابخونه کنی؟ اما همین رو یه ذره با خود گوشتار ادا که خواهم خونه بفروشم برای نسترا 20 رودا بیشتر مولد دارم. یه قرض دارم میخوام تو رو بفروشم. خیلی چیکنی. یه چند تا داره میخوام یه تا بفروشم پیش بدم مثل قرض نمیام. 20 رودا
اینو در میخوام چند تا شو باید چند بیام برام یارو منطقه خسته منطقه رو الان یارو دارم منطقه خب اونش فروش میخواد چیکار خب فروش بده اصلا خود مکو من نه وقتی نداشتم الان هم کلی ها دیگه زاد برام بیام وارسته دیگه خودت چیکار یا بچی با هات دو کنی سیت نمیره هذا اللي أقصده كنا خذا رد السوق الباين نمار رد هلا تا إيش تا یه خب فقط یک کاش برام تادار زندگی همین به خودت یا یه چی کار جان اینو ولد منی خریف همین خود اینو ولد منی خریف دعواتي فوق ومنه جوابش کن دعواتي میگم چی کار شما میکنید چی کار شما میکنید یه زنی یه چی کار میکنید یه چی کار میکنید یا خب توش بزن آقا بود یا خب سر با این چیزی میکنید تو چیزی آدی نیستنی اینا متسکرم پیای سر متسکرم پیای سر متسکرم کوه پیای تو میخوام پیای توش میخوام متسکرم خب خیلی تشریف خب چه دارم خیلی تشریف هست تمام چه شو برام بیام نه من شما مثلا ها چی ها روز برام سر کار نمی ها روز زاکو کوشو برام هیچ یعنی کاگه توی مدرسه پرسامته درست میگم یعنی سیکو اگه هوا سری کار است بیام باش مداری تو بیام از زنده کنو وای پرش ایوان نمیتونم بیام از زنده کنو یا سال درچه شو نبستی یسا اوسو قبلا از آپارتمان دوشونه رو مطالبی دیگه تو میدونم تمام کنم میپذیری ایگون خب تشکرم خب باید تشکرم ما باید ماشی باید از گاوان تشکرم خب تو میخوام پیای تو میخوام داشت ایگون تشکرم خب کارم خب تشکرم ببین کوه سرمایه دارم تشکرم این کار اینو ایزا ولی اینو جمع بیشتر باید دست نزم آخه دست واضحه پیچی دارم آخه چه کنم با کوبرم برای چی کنی؟ برای بدبختی کاره چی کنی؟ راسته چی کنی؟ برای ترکیه چی بزن؟ چی خیلی؟ انتظار دارم برای کویانه دوباره زندگی کنم باید بکنم به خیال باش دوباره جوان نمو زندگی کنم نشست تا 20 رو دوای کشت آمده بوشستن یه پیچی کوی بدبختی کوی چی؟ ندارم پی میخوام ندارم نروی من هسته کنه نه دوباره من کوز زندگی کنم میدونم تا دو زندگی کنم سیکو درستی کنم خواستیتون نمیاد
تشکنم های امپراتوریه تشکنم و کو برم دیا ایران میدون یارو ساختمون با یک و 20 روز نخواه خب تشکنم تقصیر متشنه تشکنم با 5 سر عیال تشکنم میخوام زمین رو بسازم خم نیله این آقا مجوز نیدیم زمین کشاورزیه آقای امپراتور حق زینبی دو مو یعنی ناسلامتی مردم حقش ایدو انا حق داره 5 تا بچه به کو برن آقای 5 تا بچه به کو برن ما پدر شما ما باید ساختمون تامین کنم ما کسی نیستم ما مغز نداشتم من نامردی در حق بچه‌ام کردم نامردی چون در حق بچه‌ام حق دار زینب حق باشید من مرد نیستم تو میخوای کجا بری منو با خود میبری؟ آره امپراتور تو چی دیگه زینب نیستی بذار با حال دل خودم گریه کنم خب میخوای بری کجا جایی؟ برم قبرستون خواهی بریزم دوست دارم قبرستون حواست ماشی باشه قبرستون برم کجا؟ برم رو قبرم بشینم مزار بچینم شغلی نه درآمدی 6-7 نفر آدم ها خدایا ای خدا تو به دادمون برس ای الله تو کمک شما کن اشتباه چون اشتباه کردم نباید میزنمش خیلی زدمش حالا تا 20 روز دیگه هم معلوم نیست دنیا چه قرار باشه حالا چی میزنی میگی پشیمونم خیلی اشتباه کردم خیلی نگران نباش تا 20 روز دیگه 25 روز دیگه هزار اتفاق میفته میرم تو میدون کار نیست میام خونه شیون چه بدبختی من بکنم مثل سگ تا شب لو میزنم برای لومونونم در نمیاد بیکارم
ریختن بگو چه با دزدیدنه لااقل اونم یه چادر هوا خوب اینجا میزدم مزوز من میدادن اینجا اینو میساختن زمین بزرگ بوده هیچ کلا میساختن مزوز نمیدن اگر بخوام بیام اینجا شروع به کار کنم من اپراتور نمیذارن باز میان خراب میکنن زمین کشاورزی چیز نداره میگم آقای اپراتور بذار ما یه زمین بزنیم به همین خونه شما من دارم میگم یه صحبت باش بکنه ای خدا ای الله تو کمک کن زینب منو میزنه سلام علیکم خوبی برادر سلامتی نوربخشم خوبی چه خبر برادر ما حقیقت این جریان خونه من حقیقت زینب خانم منه الان شما صبحی اومده بودین در خونه من صبح اومدم اونجا خب خانمتونم گفتم شما یک ماه دیگه بیشتر قرارداد نداریم من حقیقت پول نیاز دارم و میخوام خونه رو بفروشم الان اومدم بهتون گفتم که یک ماه وقت داشته باشین حالا اگه بخوای خونه رو تخلیه کنیم دیگه شما وقت داشته باشین که خونه رو تخلیه کنیم چون من به این پول نیاز دارم میخوام خونه رو بفروشم حتما باید خونه رو بفروشم به پول نیاز دارم میگم وانت یه وانت دارم نمیخواش بهت بدم خونه رو خودم وردارم وانت دارم یه وانت خب این وانت مگه چه ارزش داره که بخوای خونه رو بدی من بخوای خونه رو برداری وانت هم یه 700 تومن میره 700 تومن وانت هم میره نه با این خونه 4 میلیارد قیمتشه بیشتر 4 میلیارد شما لنگ برادر شما لنگ چقدر پولین من کلا میخوام خونه رو بفروشم حالا باید پول لازم دارم میخوام خونه رو بفروشم این 2-3 ماه به خاطر شما و اون مادرتون و بچه‌هاتون گفتن آوارن از این چیزا من تحمل کردم و صبر کردم حقیقت دیگه وقت ندارم من میخوام خونه رو بفروشم به خاطر همین صبح اومدم در خونه‌تون و بهتونم گفتم یک ماه دیگه وقت داریم حالا تو یک ماه دیگه هر کار کردیم دیگه خودتون خونه رو تخلیه کنید شما وقت دارید تا یک ماه یعنی خونه رو بفروشم اگه شما میخواید بخرید یه خونه رو بخرید من میخوام بفروشم من به پول نیاز دارم ایش گوشی همشه کنه آقای پات نگاه گوشی همشه چیست تقصیر گوشی چیه گوشی میذاری زمین گوشی همشه کنه آقای برادر ما ببین الان من یه موقعیت بدیم من الان یه بچه شیری دارم خدا وکیلی من الان 5-6 تا بچه دارم یه مادر مریضی دارم من الان خب ببین بیا تا این وانت یه وانت دارم این وانت رو بهت بدم بگو خب من عرض کردم خدمتتون خب من الان به خاطر همین گفتم شرایطتون سخته یک ماه قبلش بهتون گفتم میگم یک ماه شما وقت دارین حالا من چون این خونه رو میخوام بفروشم من به پول نیاز دارم این وانت شما مگه چقدر میشه آقا مگه من 300 تومن پول ازت ندارم پیشت 300 تومن من پول ندارم میگم 700 تومن هم وانتت بشه میشه 1 میلیارد خب ببین خب ببین وانتم 700 تومن 300 تومن پول پیشت دارم پول رن درسته این 1 تومن بقیه‌اش هم بام بساز بقیه‌اش هم چش میچشم نه برادر من پول لازم دارم من اگه پول لازم داشتم نمیخواستم خونه‌مو بفروشم همون نمیشستم اجارهشو میگیرم من پول لازم دارم میخوام جای دیگه خونه بخرم حقیقت پول لازم دارم میخوام خونه رو بفروشم من فقط قصد فروش خونه رو دارم بخاطر هم یک ماه قبلش به شما گفتم که حالا به فکر باشین خونه رو حالا تخلیه کنین یا اگه خواستین خودتون بردارینش هر چیز مشاور اول قیمت گفت همون قیمت حالا اینکه با خودتونه دیگه خب برادر ما چی ندارم یه وانتی دارم یه وانت با همون 300 تومن که پیش خودت رن دارم که پول بیمه است ببخشید این پولی که شما میگی میشه 1 تومن خونه 4 میلیارد قیمت
خب باش آقا باش. ما هم که ثبت کردم فقط به خاطر اون مادرتون و شما برگشت ببینید که چه بخیل بود و پول رهنتون گوشی میشه کنه. خونه رو اجاره دادم. تقصیرته. آقا باشه خداحافظ. آقا من باش. گوشی بیت سال ما هم یه کاری میکنیم تا ایما. خداحافظ. خدا رو ما برای گوشی بهش کنید دیگه میخواد چیکار کنه؟ گوشی باشه کنه. نگاه کن آقای پراتو. نگاه کن. چی هست؟ گوشی بهش کنه. زن آواره. بدبختی. بیچاره ای. بچه آواره. این همه بچه برای من میخواستم چیکار؟ 5-6 تا بچه برای من است. برای چی؟ 5-6 تا بچه میخوام برای چی؟ آبم نیومد چی؟ آبی بی زبونم از عصبانی. آبم نیومد. آبم نیومد. فتا خونه! فتا خونه! فتا خونه! موتوری میشناختی آقا پراتور؟ نه. اینا همینا میامن. اینا همین دزدان. اینا من در میخوان همین موتوری رو نشناسن. این موتوری ها میانی بروشا. شاید بیان اینا رو بردارن برن. سابقه داره اینجا؟ اینجا سابقه داره. هرچی موتوریه کلا دزدن. دزدن. علفاش سوخت اما امپراتور جهنم میخوام چیکار من بی خونه شدم تو میگی جهنم. علفاش سوخت. گندم توش نیست، اینم علفاشو بسوزه. چیکار کنم آقای امپراتوری باقی میگه یک ماهی بیشتر فرصت به نمیدن. چیکار کنم؟ بس خوب گفت یک ماه. نه اونجا گفت در خونه گفت 20 روز. یک ماه. بهش گفتم با وانت بهت میدم وانت هم قبول نشه. وانت کجا خونه می؟ ای خدای بزرگ. ای الله. ای الله تو کمک من کن. نوربخش یه آدمی دلش صافه. زبونی داغ میکنه ولی هیچی توی دل نی. ای خدا تو کمک کن. تو داری بگوش. ای الله من نجات بده. این 5 تا بچه‌ن که باز آواره بیابون نشم بیام اینجا. ای الله امید ما تو هست. یا الله یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. اشتباه چند زینه بزدم. الان ناراحتم از وجدان گرفتم که بازده رو زدم. دل دارم اصلا. چیکار کنم آقای برات؟ زمانی زنگ بزنه به همون مشاورم با چیه؟ یه مشاورم با چی بوده چی؟ حداقل اینو میفروختیم ماشین هم میدادیمش. سلام علیکم. سلام علیکم بابا. خسته نباشی برادر. خوبی؟ ممنون قربان شما. نوربخشم خوبی؟ حال چطوره؟ خوبی سلامتی خوشی؟ ممنون قربان شما. ممنون تام برادر. ما یه مشکلی خوردم میخوام ماشین ما با یه همین زمین بود که اون رو زنگ بهت زدم. درست. حقیقت یه ساختمونی هست میخوام بگیرمش. پول لازمه بابا. یه پول لازمه. همین زمین هم میخوام بگم زیر قیمتم که بخوای هر چی زیر قیمتم باشه بهت بدمش. برش داری؟ من که یه بار زنگ زدی بهت گفتم این زمین مال کشاورزیه. چند جا هم سپردم. خب زمین کشاورزی به درد اینا نمیخواد. اینا میگه زمین مسکونی میخواد. اینم به جای زیر قیمت هم که
فروشی بازم نمیخوان. مشتری چند جا سپردم اصلا نه زنگ زدن گفتن زیر بار نرفتن. گفت نمیخوان. نمیشه چی. حالا چیکار کنم به نظر این کسی نداری سراغ برامو؟ نه اصلا میگم که زمین کشاورزی مشتری نداره، فقط اینا مسئولی میخوای زمین شما هم دوست کشاورزی زیر قیمت هم به فروشی نمیدن. آقا ممنونتم. ممنون. خدا میگه کشاورزی نمیخوام. میگه همون بنده خدا بود چند روز پیش به این زنگ زدم میگم زیر قیمت، یعنی زیر قیمت. میگه نمیخوام. چی زنگ زدم چیکار کنم؟ من نباید بچه‌ام آواره بشن آقای امپراتور. یعنی ماشین هم میفروشم، زندگی شلوار پامو میفروشم، نباید بچه‌ام آواره بشن. یه نمیخوام بچه‌ام رو بیان تو بیابون. دیدم بدبختی ها. یه نمیخوام بیام تو بیابون. دیدم نباید یه بچه‌های من بیان تو بیابون، نباید بیان. 5 تا بچه من بیام اینجا تا مار و عقرب بزن شواره، بیام اینجا تا مار و عقرب کلا نابود شو کنم. نه، ماشین میفروشم، هر چی داشتم و نداشتم میفروشم. نباید بچه‌ها بیان تو بیابون، اجازه نمیدم. نباید ساری پیرزن میتونه بیاد اینجا زندگی کنه. پیرزن باید زاش ام باشه، نون به من داد. ساری منو بزرگ کرد، ساری به من خیلی محبت کرد. منم باید غیرت داشته باشم، غیرت ما باید نشون بدم که نباید اینجوری بشه. نباید اینجوری بشه. خدایا الله خود به دادم برس. شرمنده زن بچه‌م نکن. ای خدای بزرگ، من شرمنده مادرم نکن. شرمنده زن بچه‌م نکن. برم تو میدون بیرم پیش آقا سجاد، آقا امیر، آقای امپراتور، ببینم نمیرم پیش پول قرضی به عنوان قرض اوری دست پا بزنن، جدایی کنم، اصلا جدایی کنم. اون 1000 تومان بهت نمیدن. خدا میفروشم، کلیه میفروشم.